بحث شروع عده است. در طلاق چون دلیل خاص ما نداریم، از حین طلاقه ولو طرف خبردار نباشه. یعنی اگه یک زن بهش خبر رسید که 4 ماه قبل شوهرش طلاقش داده و واقعا 4 ماه قبل طلاق داده، این عده اصلا نداره چون عدهش تموم شده. اما اگر یک کسی بعد از 1 سال که شوهرش فوت شد خبر رسید به شوهرش فوت شده، این از الان باید عده بگیره، دلیل خاص داره. این دلیل خاص. اما در طلاق چون دلیل خاص نیست، قاعدش اینه از حین طلاقه ولو خبردار نبوده. بله شکی نیست، در طلاق هم همینه به صرف خبر. اگر خبر در عده وفات هم به صرف خبر نباید، نه شروعش از خبره. یعنی اگر به یک زن گفتن که شوهرت فوت شده اما هنوز یقین نداره این راست داره میگه یا دروغ، باید عده نگه داره؟ میدونم، اما خبر مطمئن یعنی وثاقت داشته باشه.